من هیچ گاه از حق خود دست نمیکشم. حتی اگر این دیوارها به خاکستر تبدیل یابد. به فکر من جراحی کردن لازم نیست. بیچاره پیرمرد تیغ زده عذاب دادن چی در کار؟ از دو سر پدر سیاده نشان. اگر از خودی بیهوده. چی تو عقلت در جایش؟ ما نگاه کردیم که چقدر پدر وفات میکنن. نه آخری. تو این گپ احمقانه از کجا پیدا کردی؟ من واقعیت گفته شدم. این چی واقعیت دارد؟ یک چی؟ یعنی تو از زمان خود یک بچه کوتاهنده شدی. من فکر کردم که یک کلونش عقلت میدروید. که معلوم میشد که تماما عقلت ندارم است. نگاه خواهش میکنم احترامت نگاه کن. بله شو. شما کنیم کم زدی نمیدونم. خدا شاید نمیدوره. شما خدایا میشناسه؟ ما با جنجال به یکان مقصد اصلا نمیرسیم. باید بهترش مسئولیت کنیم که با پدر چی میکنیم. ما باید همشون فرزند هم در نزد خداوند و هم در نزد وجدانمان باید تمام تلاش ما کنیم که پدر صحت شود. خب مادامی که به جراحی رازگی میداده باشیم پیشکی یک چیز مصلحت کرده گیریم. پولش تقسیم. ها تقسیم برابر. حجت ها رو آماده کنم از رفته شدم. باید گشته بیام پدرم جراحی میشم. سلام علیکم. همون بابای سفر بینه پول جراحی سپردنی هستی؟ او را سپردگی؟ سپرد؟ کی سپرد؟ کی سپرد؟ نمیدانم. یک نفر آن را سپرده برفت. دوستان پول جراحی داده است. آن سورپریز. جمشید گپ درست برآمد. این اوگای لعنتی بیکار به تلاش نمیکند. اکنون من فهمیدن سر کردی. شما برادرای من شده من نمیشناسم. من همین آدم چشمش به نگاه کنم از ذهنش چی میذارد نفهمم. اکنون چیکار میکنیم؟ دانا میداننده چی کار میکنی؟ دهن پور کرده گفتن کن رستم خانه دارد خانه مباوی در کار نه. شنیدی چی گفت؟ تا حقم نگیرم آرام نمیمونم.